حواسمون هم باشه. یه اسم دیگه میذارن روش. وقتی چند هشدار جدی به طور همزمان داده میشه، دیگه نمیشه به سادگی از کنارش گذشت. حرفهایی که اخیراً مراد ویسی زده، از اون حرفهایی که بعدها میگوییم ای کاش زودتر شنیده بودیم. فجایعی خیلی بدتر از آنچه تا به امروز در ایران عزیزمان تجربه کرده ایم و تنها یک قدم با وقوع آنها فاصله داریم و باید فعالتر و هوشیارتر از همیشه عمل کنیم. رژیمی که سقوط خود را نزدیک می‌بیند خطرناکتر از همیشه است. جهان در آستانه یک باجگیری هسته‌ای بزرگ قرار گرفته و هم میهنان خارج از ایران وظیفه دارند صدای مردم داخل ایران باشند. خواهش می‌کنیم قبل از ادامه برای مقابله با سایبری‌ها لایک کنید و کامنت بذارید. این دستور اژه‌ای عملاً دستور کار در درون زندان‌هاست. جمهوری اسلامی سال 67 هم این کارو کرده. وکلا الان در داخل ایران میگن قوه قضاییه اجازه نمیده ما وکالت بازداشت شده ها رو بر عهده بگیریم. محل بازداشت شده ها معلوم نیست، تعداد بازداشت شده ها معلوم نیست، خانواده بازداشت شده ها به عزیزاشون دسترسی ندارن. اینا نشانه های خطرناکیه از احتمال یک کشتار بزرگ دیگه در درون زندان ها. باید جلوش گرفت و مداخله بین المللی میتونه این کارو بکنه. خیلی از مردم ایران الان میگن ما باید به جامعه جهانی و دولت‌های اروپایی و آمریکا و بقیه فشار بیاریم و بخوایم که اینقدر اروپایی‌ها در مقابل جمهوری اسلامی مماشات نکنن و آمریکا و اسرائیل هم حملهشون رو بندازن جلوتر. حکومتی که با مردم کشور خودش این کارو میکنه و حاضر برای در قدرت موندن مردم رو بشه، معلومه برای مردم بقیه کشورها حد و مرزی نخواهد داشت. اینو باید به اروپایی‌ها و آمریکایی‌ها و اسرائیلیا بگیم. یکی از ابعاد مهم این جنایتی که در روزهای گذشته در ایران انجام شده اینی که رفتن نیروهای غیر ایرانی آوردن برای ایرانیا، چون به دلیل خیزش میلیونی مردم ایران در سراسر کشور نیروی سرکوب کم آوردن، رفتن هشت شعبی عراق آوردن، فاطمیون افغانستان، زینبیون پاکستان، حتی بنابر برخی روایت‌ها رفتن حزب الله لبنان هم آوردن و یه بخشی از این دار رو و بیرحمی رو در کشتاری که ما دیدیم به این برمیگرده که رفتن این نیروهای سرکوبگر خارجی رو آوردن که راحت‌تر به سمت مردم شلیک کنن. نیروی قدس سپاه به فرماندهی اسماعیل قاآنی این جنایت رو هماهنگ کرده و وقتی با کمبود نیرو مواجه شدن رفتن مزدورانشون رو در عراق و افغانستان و لبنان و پاکستان آوردن برای کشتن ایران. دیدن حریف خیزش میلیونی مردم نمیشن، گفتن با اسلحه جنگی میکشیم و بعد میریم فاطمیون و زینبیون و هشت شعبی و حزب الله رو میاریم که راحت‌تر مردم رو بکشن. الان یه موجی بین ایرانی‌ها در سراسر جهان راه افتاده که به همدیگه توصیه میکنن که یه کارزاری را بندازن در شبکه‌های اجتماعی خطاب مسئولین اروپا و آمریکا و در کنار افشای جنایات جمهوری اسلامی در کشتن هزار ایرانی و ذکر مصداق‌های مشخص از این جنایات، ولی میگن باید تأکید خودمون رو بذاریم روی توضیح دادن اینی که چرا سرنگونی جمهوری اسلامی از نظر امنیت ملی و از نظر اقتصادی به نفع اروپا و آمریکاست. باید به تصمیم سازا و تصمیم گیرای آمریکای و اروپایی به زبان خودشون، به روش خودشون توضیح داد که جمهوری اسلامی الان در کنار چین و روسیه ایستاده و در جنگ سرد جدیدی که داره رخ میده به نفع اوناست از نظر امنیت ملی که جمهوری اسلامی سرنگون بشه و ایران آینده کنار چین و روسیه نباشه، کنار آمریکا و اروپا باشه. باید بهشون توضیح داد که جمهوری اسلامی با این شرایط که سقوط رو در اثر انقلاب مردم ایران نزدیک دیده و خطر حمله خارجی رو احساس میکنه، حتما انگیزش بیشتره که بره سراغ سلاح اتمی و اگه به سلاح اتمی دست پیدا کنه اروپا، آمریکا و اسرائیل هدف باجگیری اتمی جمهوری اسلامی قرار میگیرن. اینا رو باید بهشون گفت به زبان خودشون. بعد از حمله روز شنبه خامنه‌ای به ترامپ که اون رو مجرم خوند، ترامپ هم خامنه‌ای رو مجرم خوند. ترامپ گفته جرمی که خامنه‌ای به عنوان یه رهبر مرتکب شده اینی که مردم کشه و ایران رو به بدترین جا برای زندگی تبدیل کرده. گفته خامنه‌ای بیماره و باید مردم متوقف کنه. این جنگ لفظی شدید خامنه‌ای و ترامپ دوباره فضای موجود بین جمهوری اسلامی و آمریکا رو داغ کرده. مردم ایران به شدت در انتظار کمک آمریکا و حمله اونن
به ساختارهای سرکوب و مقامات سرکوبگر تا بتونن خیزش ملی خودشون رو علیه جمهوری اسلامی جلوتر ببرن و اونو سرنگون کنن. صحبت‌های امروز خامنه‌ای علیه ترامپ از نظر سیاسی نوعی حماقت بود، چون فکر میکرد خیزش مردم ایران تموم شده، آمریکا هم حمله نمیکنه. ولی حالا با این صحبت‌های جدید و لفظ ترامپ در مورد خامنه‌ای بازم فضا عوض شده. بعضیا ناامید شده بودن که ترامپ حمله رو به تأخیر انداخته و اصلا شاید حمله نکنه، مخصوصا اینی که ترامپ از اون چه که اعلام کردن 800 نفر از طرف جمهوری اسلامی خونده شده بود تشکر کرد که من نفهمیدم این عدد 800 از کجا اومد. ولی بعدش که دادستان تهران و بعضی دیگه از مقامات جمهوری اسلامی و در رأسشون خود خامنه‌ای به ترامپ حمله کردن، حالا ترامپ با شدیدترین عبارات به اونا حمله کرده و فضا دوباره عوض شده. حواسمون هم باشه که الان عوامل جمهوری اسلامی در اروپا و آمریکا و اینور اونور، کسایی که در دانشگاهان یا رسانه‌هان یا تینک تانک‌ها، اندیشکدان، اینا که بیکار نمیشینن، اینا دارن تلاش میکنن به نفع جمهوری اسلامی مانع حمله آمریکا و اروپا و اسرائیل بشن. الان اینا در رسانه‌ها فعالن، میخوان رأی دولت آمریکا و ترامپ رو بزنن در حمله به جمهوری اسلامی. الزاماً هم به اسم حمایت از جمهوری اسلامی این کارو نمیکنن، یه اسم دیگه میذارن روش. ولی نتیجه کارشون اینه که نذارن آمریکا به جمهوری اسلامی حمله کنه. سعی میکنن از توی تاریخ یه چیزایی پیدا کنن به تصمیم سازا و تصمیم گیرای آمریکا و اروپا بقبولونن که نباید به جمهوری اسلامی حمله بشه. برعکس اینا ما باید برای این تصمیم سازا و تصمیم گیری‌ها در آمریکا و اروپا توضیح بدیم که هم به دلایل بشردوستانه، هم به خاطر امنیت ملی خودشون، هم به خاطر منافع اقتصادی خودشون بهتره که در کنار مردم ایران قرار بگیرن. نه فقط در صنایع نفت و گاز، بقیه اقتصاد ایران هم یه فرصت بزرگ برای سرمایه گذاریه و ورود شرکت‌های بزرگ اروپایی آمریکایی. این دیگه تجمع اعتراضی ایرانیان نیست، این خیزش ایرانیان سراسر جهانه در ادامه انقلاب ملی برای سرنگونی جمهوری اسلامی. شما ملت ایران تحسین برانگیزید، چه میلیون ها ایرانی شجاع که در درون کشور مثل سیل به خیابان ها رفتن و حکومت از ترس سقوط به سوی اونها شلیک کرد، چه صدها هزار ایرانی در سراسر جهان که اینطور با شکوه این خیزش ملی رو ادامه میدن با هدف سرنگونی جمهوری اسلامی. ما یک ملتیم، داخل و خارج نداریم. ما پاره یک تن به نام ایران عزیزیم. ما ایستادیم که ایران را از جمهوری اسلامی پس بگیریم. ایرانیان شجاع داخل کشور، آفرین به این ایستادگی و شجاعتتون. ایرانیان خارج از کشور، آفرین به این خیزش بی‌نظیرتون که دنیا رو شگفت زده کرده و به هموطنای داخل کشور نشون دادید ما در کنار شما هستیم. ما ایستادیم، کل ایران ایستاده تا رفتن جمهوری اسلامی و خامنه‌ای رو به چشم ببینه. الان مردم ایران به جای رسیدن که راهی جز جلب کمک و مداخله خارجی، اونم کمک آمریکا و اسرائیل ندارن. آیا این اسمش حمله نظامی خارجیه؟ بله. آیا به ضرر مردم ایرانه؟ نه. از نظر خیلی از ایرانیان نه. چرا؟ چون از نظر خیلی از ایرانیان هدف حمله کشور ایران نیست، مردم ایران نیست. هدف حمله نظام جمهوری اسلامی و مقامات و فرمانده‌های جنایتکار جمهوری اسلامی. مردم ایران قبل از تقاضای کمک خارجی حد اکثر تلاش خودشونو کردن. اینطور نبوده که منتظر حمله خارجی بشینن و خودشون هیچ کاری نکنن. 4 هفته قیام کردن بدون کمک خارجی. اگر اسرائیل و آمریکا حمله کردن که به نظر من حتما حمله میکنن و فقط زمانش معلوم نیست، چه بهتر و ما راحت تر میتونیم خیزش ملی رو برای سرنگونی ادامه بدیم. اگر هم حمله نکردن، ما با تکیه بر این خیزش میلیونی و این رهبر ملی مورد اعتماد مردم راه خودمون رو برای سرنگونی پیدا میکنیم. مهم اینه که الان ملت قدرت خیزش میلیونی خودشو دیده و باور کرده و رابطه ملت و رهبر ملی به شکل قدرتمندی ایجاد شده. من اطمینان دارم به زودی معادله قدرت به ضرر جمهوری اسلامی تغییر خواهد کرد، چون اونا مردم از دست دادن.
هم وضع اقتصادیشون به شدت خرابه، هم احتمال حمله آمریکا و اسرائیل، هم مردم رو از دست دادن. همین رو میدونیم که قدرت واقعی ما از حقانیت ما در این انقلاب ملی میاد. مردم ما به عنوان صاحبان اصلی این کشور این حکومت رو نمیخوان و اون رو بارها فریاد زدن. اینا اشغالگرن و ما به زودی ایران رو از این اشغالگران پس میگیریم. به نظرم اسرائیل برای امنیت ملی خودش هم که شده از این فرصت استفاده میکنه. اجازه نمیده بهترین فرصت برای سرنگونی جمهوری اسلامی از دست بره. بنابراین به نظرم برخلاف تصور جمهوری اسلامی که فکر میکنه با هشدار خیزش ملی مردم عقب رونده، اصلا اینطور نیست. به نظرم در روزها و هفته‌های آینده ما شاهد یک تغییر بزرگ اوضاع به ضرر جمهوری اسلامی در داخل و در عرصه بین‌المللی خواهیم بود. من چیزی رو که تا الان نگفتم الان میخوام بگم. عمر جمهوری اسلامی هم عمر خامنه‌ای به پایان میرسه. به نظرم آمریکا و اسرائیل و حتی بخشای ناتو برای حمله بسیار سنگین و تمام کننده به جمهوری اسلامی آماده میشن. به احتمال بسیار زیاد خامنه‌ای و مقاماتی که حلقه اصلی تصمیم گیریان هدف قرار میگیرن. در کنار این خیزش ملی ایرانیای خارج از کشور، در داخل کشورم بازم خیزش ملی به اشکال مختلف ادامه داره. بعد از 3 هفته خیزش میلیونی در خیابانا و بعد از اینی که خامنه‌ای و سپاه از ترس سقوط مردم رو با اسلحه جنگی به بستن، حالا مردم بسیاری با فراخوان شاهزاده با شعار دادنهای شبانه خشم و تنفر ملی خودشونو از حکومت اعلام میکنن. از اون طرف ما الان ویدیوهایی از اعتراضات هفته گذشته ایران تازه به دستمون رسیده که نشون میده خیزش ملی از پنجشنبه گسترش پیدا کرد، ابعاد خیلی گسترده تر از اون چیزی داشته که در ابتدا تصور میشد. و در کنار اون ما شاهد ادامه شعارهای ضد حکومتی مردم به فراخوان شاهزاده هستیم. خواهش می‌کنیم در این خاموشی سنگینی که مردم ایران در آن گرفتار شدند، صدای مردم شریف و شجاع ایران باشید. در ایکس یا همون توییتر سابق زیر پست‌های سیاستمداران و در یوتیوب زیر ویدیوهای رسانه‌های معتبر جهان کامنت انگلیسی بذارید. سکوت شما فقط سکوت نیست. سکوت یعنی کمک به تبدیل شدن ایران به کره شمالی. امروز صدای مردم بودن یک انتخاب نیست، یک مسئولیت تاریخی است و نباید به سادگی از آن عبور کرد. پاینده ایران، جاوید شاه. ما پیروزیم.